سلام به همه دوستان و عزیزانی که در هر نقاط سرزمین هستین. انشاءالله جور و صحتمند و سلامت بوده باشین. اینجا موسی ناظری هستم. در این برنامه کنار یک استادی آمدم که سالهای متمادی و سالهای خیلی زیاد در عرصه ورزش در بخش تکواندو فعالیت‌های خیلی کثیر نموده است. از جمله شاگردهایی که در سطح ولایت و در سطح افغانستان شاگردان نخبه و شاگردان اول نمره تقدیم نموده است. دوستان عزیز، قبل از اینکه ما و شما با استاد معرفی شویم، لازم به ذکر است که تقدیر و تشکر ویژه دارم از استاد، چون امی درخواست ما را پذیرفت و ما توانستیم در کنارشان با جمعی از شاگردانشان شرف حضور به هم برسانم و بتوانم برنامه بخش تکواندو حرکت هایی که داره از یک و یک از جناب استاد ما یادآور شم. دوستان عزیز، بیایم با هم دیگر ما از خود استاد، از زبان خود استاد و گویا و شنوا و بیننده باشیم. استاد عزیز سلام برسه. سلام خوب هستین؟ خیر خیرت، صحت سلامت، آرام آرامی. استاد عزیز، از اینکه ما درخواست ما را پذیرفتی خیلی تشکر میکنم و اول برای بینندگان و برای دوستان و برای کسانی که ورزش دوستان است خودم معرفی داشته باش و انشالله این برنامه را و این بخش ورزش از چه زمان شما شروع کردین و از کجاها مثلا یاد گرفتین و چه تعداد شاگردان در جامعه تقدیم نمودن؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام خدمت شما کسایی که تصویر ما رو میبینه. این جانب محمد حیدر احسانی هستم، فعلا در مزار شهرک علی‌آباد کلب تکواندو ما از سال 85 اینجا آغاز به فعالیت کرده. خدمت شما هستم تقریبا شاید 15-20 نفر از شاگردای ما اسناد کوکیوان داره که بعضیان در کشورهای خارج هم هست فعلا در صورت مهاجر و پناهنده شده. دیگه از نظر مسابقات در سطح ملی هم ما شاگرد داشتیم و در سطح ولایت هم همیشه کلب ما یکی از بهترین های کلب تکواندو در ولایت بلخ بوده و در زون شمال هم شاگردای ما مقام های بسیار خوب داره. خب جناب استاد، کلب شما در سال 1385 در ولایت بلخ تأسیس شد. بله. و نامش جزئیاتش آیا از اون سال شما انتخاب کردین و یا تغییر دادین؟ در این باره شما میشه برای بینندگان یک معلومات بدین؟ کلب ما به افتخار از یادبود از شهداست. باز یک برادر من به نام شهید امانی که در سال 1361 در پشت بند مزار شریف شهید شدک، ما به احترام از همه کلب را نامگذاری کردیم، هم به احترام شهدا هم به احترام شهید به نام کلب شهید امانی است. دوستان عزیز، قسمی که جناب استاد یادآور شد کلب استاد به نام کلب شهید امانی هست. و دوستان خب جناب استاد، بخش تکواندو را در کجا یاد گرفتین و چی سالهای شما کار کردین؟ شما میتونید این بخش را هم در بینندگان یک مختصر ارائه نموده و تا بتوانه همین دوستان و عزیزانی که ورزش را دوست داره و علاقمندی زیاد و علاقمندی بیشتر برشان کسب شود. و خدمت شما عرض کنم که تکواندو را از سال حساب کنید که از سال 68 من در ایران شروع کردم. تکواندو رو در ایران کار کردم. من خدمت عرض کنم و تا سال 83 که من در ایران بودم. سال 81 من دانشجوی کرانمشکی دانشجو خود از فدراسیون تکواندو ایران گرفتم. در اون زمان که به حساب اگه حساب کنید از نظر رتبه میشه ماستر. از نظر رتبه ماستر تکواندو. ماستر تکواندو در ایران. باز در ایران هم اسناد هم داور بودم. بس هم اسناد مربیگری داشتم که بود افغانستان اومدم. بازم باز تکواندو اینجا تمرین کردم. باز خودم در مسابقات مهاجرین که بین مهاجرین تکواندو کاران مهاجرین بودم ما چندین مقام دارم. دیگه خدمتشون در مسابقات لیگ تکواندو استان تهران در اون زمان ما که تیمی شرکت میکردیم 2 سال در طرف شهرداری منطقه 20 بود. تیم ما سوم شد. در مسابقات لیگ تیم مهاجرین هم ما در اون مسابقات لیگ مقام سوم شدیم از نظر تیمی. البته جناب استاد در کدام سال باز در افغانستان آمدین علاقه برای ورزش و دوباره برای ایجاد کلب شدین؟
همون سال 83 که من افغانستان اومدم باز وقت شرایط می شرک موقع چی نبود، پیشرفته امکانات نبود، امکانات نبود. ما کلاب از جای جور کردیم که اول زمین خاک بود. اساسا بالاخره اینمی سالن جور کردیم همین اینجا فقط به خاطر عشق علاقه به حساب در تکواندو یک که بتونیم یک چند تا ورزشکار در جامعه خود تربیت کنیم. بسیار خوب. چون دوستان عزیز ورزش امروز سلامتی برای انسان فردا است. قسمی که یادآورشین در سال 1385 تأسیس کردین و شما میشه برای یک تعداد شاگردانی که نخبه در عرصه تکواندو در افغانستان مخصوصا در ولایت بلخ تقدیم نمودید، یک یادآورشین در کدام تیم ها بود و در کدام ولایات بود شما توانست و شاگردان مدال اول یا مدال برنز یا همچنان مدالایی که در سطح ولایت اول گرفته باشه یک یادآورشین برای بینندگان شما یادآور شید؟ از من خدمتم اگر شاگردان که نام ببرم، مثلا شاگردای سابقه ما که حالا بس تکواندو فعلا خود تمرین نمیکنه، در مسابقات بساب جام گل سرخ جام گل سرخ ما همیشه مدال به جمله بساب حسن علی کمیل است شاگردای ما بود. دیگه خدمت هستم شاگردای ما که اسماعیل تخلص یادم رفته و 20 فایتر در زون شمال شد. علی حیدری کمال هم تمرین میکنه در مسابقات نوجوانان زون شمال 2 دفعه 20 فایتر انتخاب شده. دیگه در مسابقات فرم پومسه است که تازه شروع شده، ما تالا 2 دانه کپ نایب قهرمانی را بعد از کابل بس در ولایت بلخ و شمال ما آوردیم تقریبا یک ماه 2 ماه پیش. بسیار خوب. قسمی که یادآورشین جناب استاد از موفقیت علی حیدری را در نزدیکی ها من شاهد بودم، تبریک میگم. سلامت زنده باشین. در بخش کمربند شما میتونید برای بینندگان یک معلومات مختصر چند نوع کمربند وجود داره و کسایی که کمربند اول را میگیره، کمربند دوم جمله اینا را هم شما یک مختصر برای دوستان و برای ورزش دوستان یک معرفی داشته باشین. خدمتش برسم. اول که تکواندو در فعلا در افغانستان در دنیا در 2 سبک تمرین میشه. یکی تکواندوی ITF است، یکی تکواندوی WTF. ITF که از خدمت از کنم به حساب بنیانگذارش یک کانادایی کره اصل است که تمام اصطلاحاتش به انگلیسی است و سبک دیگه فرق نمیکنه، فرمش یک کمی تغییرات داره، دیگه سبک مبارزش با تکواندوی ما فرق. با WTF که از تکواندوی است که به حساب نش از کره از دو جزیره کره با تمام اصطلاحاش هم در زبان کره‌ای است. در زبان کره‌ای است. باز خدمت عرض کنم فعلا تنها ورزش رسمی است که در مسابقات المپیکی برگزار میشه. یعنی در تاریخ افغانستان اگر شما شاید خبر داشتین گرولا نیپای در تاریخ ورزش افغانستان اولین مدال المپیکی را که آورد، 2 تا مدال المپیکی رو در رشته تکواندو بوده. تا حالا در افغانستان هیچ رشته ورزشی موفق نشده که مدال المپیک بیاره. به حساب در 200 کشور فدراسیون داره. در چندین کشور فدراسیون داره. تقریبا 200 کشور. در کل دنیا باز از نظر معلومات که ما تکواندو که ما تمرین میکنیم WTF است. و اولین کمربندشون کمربند سفید است. شاگردی که مبتدی نه. اول کمربند سفید است، باز زرد است، بعد سبز، بعد سرخ، باز سیاه. سیاه که با دان 1 بشه، بعد از او با درجه بسته میکنه، با دان 1 2 3 تا 4 5 6. خب جناب استاد یادآور شدین افغانستان از جمله کشورهای فدراسیون تکواندو گفتن نداره دیگه. فدراسیون تکواندو داره. تکواندو داره. خب شما ولایت بلخ تکواندو فدراسیون ریاست جزئیات اینا برنامه‌ای با شما داره؟ در مسابقات شما هم دعوت هستین؟ ما یکی به حساب تو بگید فعلا فدراسیون نمایندگی فدراسیون تکواندو ولایت بلخ یکی از فعالترین نمایندگی فدراسیون ها است. در هر مسابقه که برگزار می‌کنیم اکثرا مسابقات زون شمال در ولایت بلخ برگزار میشه. سالانه مسابقات جام گل سرخ که در مزار برگزار میشه رنکینگ ملی داره. یعنی کسی که شرکت میکنه میتونه در انتخاب تیم ملی هم شرکت کنه، کسی که اینجا مقام بیاره. بسیار خوشحال شدم جناب استاد. زنده و سلامت باشین. تشکر. دعوت شما دوستان عزیز، آدرس و جزئیات کلاب تکواندوی شهید ایمانی در پایین
ویدیو گذاشته شده است. دوستان عزیزی که در اهالی شهرک علی آباد قرار دارند و اینا برای ورزش بسیار خوشحال است و ورزش را دوست دارند، میتونه که تشریف بیاوره و هر شب ساعت 5 بجه برنامه تکواندو در کلب شهید امانی با تدریس یا با کارهای استاد حیدر احسانی و اجرا محمود دوستان عزیز این بود برنامه معرفی از بخش کلب تکواندو شهید امانی با تدریس جناب استاد حیدر احسانی. الله حافظ و مددگارتان، روزتان خوش، خدا نگهدارتان. کانال لعل نوین را هم شما لایک و سابسکرایب کنید تا برنامه‌های بیشتر، برنامه‌های زیادتر، برنامه‌های اساسی‌تر در بخش ورزش برای شما ارائه نمایم. وقتتان خوش، خدا نگهدار.